درستش بکنیم ببینیم چه جوری میشه درستش کرد. و من میام اینجا این فایلز رو همه رو پاک میکنم و یه مدل دیگه مینویسیم. چه جوری؟ یا میگم ایف، خب قبلا یاد گرفتیم، برمیگردم میگم که username dot equals رو میذارید، برمیگردیم مثلا میگیم تو همون تو رجامی یادتونه مقدار داتا امپرساین میذاشتیم، بعد میگیم که password dot equals مقدار مثلا 1 2 3 4 5 6 و در نهایت and and برای این and که می‌نویسید برای پایتون. و مقدار بعدی مقدار ایمیل dot equals t@t.com و برمیگردم میگم سویوتی welcome to your page and مثلا correct میگم دارم اکسنت شد correct username ایمیل و پسورد و به این شکل مقدار else و این هم یاد برابر میگیم که سویوتی wrong all of them همشون اشتباه. خب shift alt F10 رو میزنید و اجرا میگیرید استاب هم ریترن درسته. خب میاد اینجا میاد یه یوزرنیم بده میگه تو رجامین پسورد 1 2 3 4 5 6 و ایمیل t@t.com. طبیعتا باید بگی که رانگ. خب به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من این جای کاما اومدم، در واقع جای دات اومدم کاما گذاشتم. خودش کار نداره، دوباره از اول هیچ اشکالی نداره. یوزرنیم دوباره همون تو رجامین 1 2 3 4 5 6 t@t.com. دوباره داشت اتفاق خوب میافتاد و این سری دیدید که به این صورت درستش کردش. خب پس میتونیم به این صورت خلاصه بنویسیم، به جای که نستد بنویسید بیاید به این شکل خطی بنویسید و ازش استفاده بکنید. کاربرد زیاد خیلی ممکنه مثلا یوزرنیم پسورد طرف رو داشته باشید بخواید این کاری انجام بدید و اصلا این مدل ها رو میتونید راحت پیاده سازی بکنید. مثال زیاد میتونم در این مورد بزنم و شما بخواید من میسپارم به خودتون برید، من فقط درس رو میگم، میسپارم به خودتون برید مثال متفاوت. البته یه مثال میگم شون در واقع حل بکنید، غیر از این مثال میگم حل بکنید که ببینید به چه صورت هست.